باشین. من برگشتم با یه ویدیو دیگه. عرض کنم که بعد از مدت ها دوباره ابر و تیره و تار و بارون و اینا ما آفتاب داریم و امروز هم روز آف منه تو خونم. میخواستم برم ناخونامو درست کنم، بعد گفتم بیام حالا ویدیو هم بگیرم، یه ذره باهاتون حرف بزنم، تعریف کنم. این روژه رو میخواستم معرفی کنم بهتون. حالا شاید هم بذارمش جز مای فیوریت های مثلا این ماه، یه دونه مای فیوریتس بذارم براتون دوباره، شاید اونجوری هم بد نباشه. و ببخشید من نمیدونم چرا این همه جوش زدم، واقعا چی شده. ضد آفتابم هم بزنم، اول بذار ضد آفتابم بزنم بعد روش بزنم. خب خواستم بگم که امروز 9 ژانویه است، جاتون خالی. ما برای تعطیلاتی که توی برای کریسمس در واقع سال نو اینا داشتیم تصمیم گرفتیم که بریم پیش دوستامون که مونیخن و با ماشینم رفتیم. یه چیزی هم نزدیک 7 ساعت، حالا مثلا با استوپایی که اون وسط داشتیم طول کشید رفتنمون و جاتون خالی. خیلی خوش گذشت دیگه. من یه عالمه ویدیو اینا گرفتم، میخواستم اونا رو بذارم و گفتم حالا که میخوام اون ویدیوها رو بذارم بیام یه ذره هم تعریف بکنم دیگه و خشک و خالی نباشه در واقع ویدیو، یه ذره هم از خودم باشه. حالا اینم بعداً یادم باشه معرفی کنم. سلام دوباره. خب رفتم دیدم ویدیویی گرفته بودم نصفش اینجا بود، من اونجا بودم و اینا، اشکال نداره، حالا اونم میذارم. ولی در ادامه بگم که الان میخوام برم پدیکور کنم و همزمان میخواستم برم یه ذره شهرم بگردم اینا. وسطاش هم دیگه ویدیوهای مونیخو میذارم و یه سری توضیحات براتون از اون میذارم. امیدوارم که حداقل یه ذره اینجوری ویدیو جذاب‌تر باشه. من خودم دیدم که شاید ویدیوی خالی از فقط مثلا مسافرت و اینا اونقدر جذاب نباشه. گفتم همزمان بیام هم تعریف کنم، هم مثلا اون ویدیوها رو بذارم، هم خیلی چیزای دیگه. اینو میخواستم بپرسم ازتون که آیا فقط من اینجوریم یا همه همینجورین؟ من وقتی مثلا یه جایی پیدا میکنم دیگه، مثلا واسه ناخونام و اینا، دیگه هر جای دیگه میرم به نظرم واقعا کار اونا خوب نمیاد. مثلا این دفعه خیلی سرشون شلوغ بود اون استودیویی که همیشه میرفتم، بعد وقت نداشت و بغلش دقیقا شاید 5 قدم اون برتر یه دونه استودیو دیگه هست. رفتم اونجا و اصلا کارشون خوب نبود. خوشگل در آورده ولی خب یه ذره چیز میز داره و اینا. بعد یه آدم دستم زخم شده بود فلان اینا. بعد دیگه امروز زنگ زدم از همون خواستم پامم همون موقع بکنم که نکردم، وقت گرفتم که مثلا امروز برم اونجا. خدا رو شکر بعد از این مدت خیلی طولانی ما این هفته آفتاب داریم ولی شاید باورتون نشه هوا منفی مثلا 2-3 درجه است. انقدر سرده که هیچکی نمیتونه باور کنه. شاید هم بتونین باور کنید، من خودم باورم نمیشه که انقدر سرده. برف هم درست حسابی نمیاد که مثلا همینجوری یه ذره برف میاد بعد تمام میشه میره، اصلا نمیشینه، فقط سرما و سوزش رو واسه ما گذاشته. خیلی خب پس حاضر شیم ما هم بریم و وسطاش هم ویدیوهایی که از سفر دارم بذارم و امیدوارم که به شما خوش بگذره با دیدن این ویدیو. خب من halb 2 یعنی نیم ساعت به 2 وقتمه و الان 10 دقیقه مونده به نیم ساعت به 2 ساعت هایی که آلمانی مدل آلمانی بخوایم بگی اینجوری باید بگی. بدو برم و ناخونامو درست کنم. بعدش حالا اگه شد بریم یه فندک میخوام واسه خونه بخرم. فندکمون خراب شده چون روزهای تاریک زمستونی رو ما فقط با شنبه سر میکنم. انقدر من این فندک رو دیگه استفاده کردم که دیگه خراب شد. حالا یه 2 فندک میخوام و اگه بشه یه سر خریدای کوچولو دیگه و بعدش هم که ویدیوهای مونیخو بذاریم ببینیم بلنیم. مجدد خب بیاین بهتون نشون بدم چه خرید کردم. البته که چیز زیادی خرید نکردم ولی خب
یادم که قرار بود بهتون بگم که آیا از این راضیم یا نه که شات زنجفیل و لیمو عسل من هر روز تقریبا هر وقت که یادم باشه میخورم و خیلی ازش راضیم. مزه‌ش هم خیلی خوب بود. فکر میکنم که یه ذره رو متابولیسم هم تاثیر داشته باشه. نمیتونم 100% بگم چون خیلی چیزای دیگه هم بوده. بعد فندک لازم داشتیم همونطور که گفتم. رفته بودم فندک بگیرم این همه بازم خرید کردم. من بعد یه دونه هم من چای سبز و مزه‌ش رو دوست ندارم. واسه همین چای سبزی که میگیرم با در واقع طعم یا عطر پرتقال و زنجفیل، اینم خیلی خوشمزه است. اگه میخواین چای سبز بخورین، چای سبز مزه‌ش رو دوست ندارین، بهتون کمک میکنه. دیگه مثل همیشه که اینم معرفی کرده بودم، از این نونای پروتئینی گرفتم و یک عدد خیار گرفتم، اون دیدنی نیست، با این تخم مرغ. اینم که خیار رو ببخشید، این هم یه دونه تخم مرغ 10 تاییه که من همیشه بیو میگیرم. به هر کم که میخواد اینجا تخم مرغ بگیره بیو رو پیشنهاد میکنم، چون واقعا توی نمیدونم به نظر من توی عطر و طعمش تاثیر داره. بیو از همشون بهتر. دیگه خلاصه همین دیگه. بریم یه ذره از ویدیوهای مونیخ براتون بذارم و اونا رو ببینیم و امیدوارم که خوشتون بیاد. تا ویدیو بعدی من خداحافظی میکنم. خب اینجا تو مسیر مونیخ هستیم. همونطور که میبینید به شدت بارون اومده بود و رودخونه راین تا اینجا نزدیک جاده بالا اومده بود. وقتی که رسیدیم سریعا اومدیم به یکی از نزدیکترین جاذبه‌هایی که به مونیخ هست. اسمش گارمیشه که یه غار خیلی زیبا هست که در ادامه تصاویرش رو میبینیم. یک شب هم اومدیم به هوفبای هاوس که یکی از قدیمی ترین، فکر میکنم یکی از اولین آبجو فروشی های مونیخ هستش که واقعا حس و حال اکتوبرفست داشت و واقعا جذاب بود. بله همونطور که میبینین لیوانای 1 لیتری از آبجو سفارش دادیم. توی راه برگشتم این پیست زیبای اسکی روی یخ رو دیدیم، پاتیناژ، که خیلی جالب بود. روز بعدش هم رفتیم به قلعه های نویشفاینشتاین که 2 تا قلعه هستن اونجا که واقعا دیدنی هن. اما اگه میخواین برین حتما حواستون باشه که از قبل باید بلیط رزرو کنین. ما هم نمیدونستیم و رفتیم و نمیتونستیم داخلش رو ببینیم، ولی اطرافش رو دیدیم که فوق العاده زیبا بود. توی راه برگشت عاشق آسمون زیبا شدیم. شما هم ببینین و لذت ببرین.
روز بعد رفتیم به اردوگاه کار اجباری که توی مونیخ بود. تصاویر جالبی نبود، خیلی واقعا ترسناک بود و خوفناک بود. روی درش نوشته بود که Arbeit macht frei، یعنی کار شما رو آزاد میکنه. در ادامه تصاویر رو ببینین که امیدوارم خیلی اذیتتون نکنه. اینجا سلول هایی بود که از زندانی ها توی اونا نگهداری میکردن. بعضی از این سلول ها نوشته شده بود که باید ساعت ها و حتی روزها فقط وایساده توش وای میستادن چون خیلی کوچیک بوده. اینجا هم قسمت کوره‌های آدمسوزی بود که تصاویرش رو میتونید ببینید، ولی نوشته شده بود که اینجا انسان‌های زنده رو نمی‌بردن و از این اتاق گاز که در تصویر قبل دیدین خیلی استفاده نمی‌شده و در واقع این کوره‌ها انسان‌هایی که آردی مرده بودن، انسان‌هایی که آردی جونشون رو از دست داده بودن می‌سوزوندن. و یک روز هم به موزه پیناکوتک در مدرنه رفتیم که موزه آثار هنری مدرن مونیخ بود و اونجا هم قشنگ بود واقعا. این هم از سفر ما به مونیخ. امیدوارم شما هم لذت برده باشین.